بسیار عالی. من این رکورد رو هم بزنم. خب به نام خدا. سلام، سال نوتون رو تبریک میگم. امیدوارم که سال خیلی خوبی رو شروع کرده باشید و سال خیلی خوبی برای خودتون و خانواده محترمتون باشه. انشالله که امسال دیگه سال خوبی باشه. هر سال این آرزو رو میکنیم ولی یه ذره بدتر میشه هر سال. امیدواریم امسال بهتر بشه اوضاع همه نظر و انشالله سال خوبی هم براتون توی تحصیل و زندگیتون باشه. خدمتتون عرض شود که اونور سال ما یه 2-3 جلسه که در خدمتتون بودیم، چون 2-3 جلسه ما خورد به پنجشنبه تعطیلی و در واقع 2-3 جلسه که در خدمتتون بودیم در مورد کارآفرینی، در واقع اول که جلسه اول درس رو معرفی کردیم، سیلابس ها و اینها رو معرفی کردیم و بعد دیگه وارد درسمون شدیم که صحبت بکنیم. فکر میکنم آخرین اسلاید همینی بود که الان بازه دیگه، در واقع راجع به ویژگی های افراد کارآفرین. درسته؟ آخرین اسلاید این بود یا اینو گفتیم؟ اینو مثبت یعنی اینو گفتیم یا نگفتیم؟ اینو گفتیم. خب اگر اینو گفته باشیم دیگه میریم تو تعاریف حوزه کارآفرینی که در واقع آخرین اسلاید در واقع جلسه قبلمون بود. اون رو بگیم و بعد بریم درس جدیدمون. خب خدمتتون عرض شود که ما یک سری تعاریف، این جلسه و جلسه قبلیمون کلا راجع به تعاریف بود دیگه. این جلسه تعاریف رو در واقع تمام میکنیم و از جلسات بعدی موضوعات دیگه رو در حوزه کارآفرینی صحبت میکنیم. خب یه سری از تعاریفی که در موقع کارآفرینی باید ما صحبت بکنیم راجبش، در واقع تعریف شغل، کار، استخدام، حرفه و اینها و تفاوت اینها با هم دیگه است. عموما تو جامعه ما این موارد رو یکی میبینیم، یعنی برامون خیلی تفاوتی نمیکنه اینها رو یکی با هم میبینیم. یعنی شغل رو با کار، با حرفه، با تجارت، همه رو با هم تو یک قالب در واقع در کنار هم دیگه میبینیم و تفاوتی بینشون قائل نیستیم. اما ما میخوایم یه تعاریفی رو در واقع ارائه بدیم که بگیم اینها با هم دیگه فرق میکنن. خب اولین موردی که داریم در واقع شغل هستش. یه تعریفی از شغل بگید، اون چیزی که تو ذهنتون هست. بله در سمیاد هم بارگذاری میشود. بله. خب در مورد شغل یه توضیحی بدید. رکورد جلسات هم گذاشتیم. تعریفی که از شغل به ذهنتون میرسه بگید. برای این درس گروه داریم. آره باید گروه درست کنیم دیگه، احتمالاً تو تلگرام و اینها دیگه. آره باید درست کنیم. چیزی که منبع درآمد فرد، مشغول بودن برای انجام سری کارها، کاری که برای دریافت پول انجام میدیم. نه دیگه خود داریم میگه کاری که برای دریافت پول انجام میدیم. هر کاری که منجر به درآمد میشه. خب تعریفتون رو بگین. خب بیشتر تعریفتون درسته. راههایی که باعث درآمد بشه. خب اما تعریف شغل در واقع چیه؟ ما میگیم در واقع شغل مجموعه از وظایف و فعالیت هاست که توسط یک فرد انجام میشه و برای انجام اون باید یه سری شایستگی ها و مهارت ها اون فرد داشته باشه، مثل دانش، مثل آگاهی، مثل خود مهارت، مثل توانایی، مثل نگرش، حتی مثل بینش، مثل فکر. در مورد اون کار باید داشته باشه که حالا کم رنگ و پر رنگ داره. تو شغل های مختلف، توی سری شغل ها مثلا مهارت بالاتره، توی سری شغل ها دانش و آگاهی بالاتره و در واقع میگن شغل در واقع منبع درآمد نیست. شغل در واقع این عنوانیه که ما عرض کردیم خدمتتون، یعنی یه سری وظایف و فعالیت، یک سری وظایف و فعالیت رو تعریف میکنن، روش یک اسمی میذارن، این میشه اسم اون شغله. مثلا میگن که استاد دانشگاه یک شغله، یک سری وظایف و یک سری فعالیت ها داره. در ازای این یک سری مهارت و توانایی و دانش و آگاهی و اینها هم نیاز داره. ولی این شغل منجر به پول نمیشه. این شغله، این تعریف شغله. ما یک شغل رو تعریف کردیم. مثلا نجار کسی است که یک سری وظایف داره، یک سری فعالیت انجام میده، یک سری مهارت و دانش هم باید داشته باشه. ولی آیا نجار پول در میآورد؟ خیر، نجار اسم یک شغله.
خب اما خدمت شما عرض شود که مورد بعدی که داریم در واقع باید راجبش صحبت بکنیم. یک لحظه بذارید من اینترنت خب ببخشید من داشتم این در واقع رکورد رو درست میکنم، عذرخواهی میکنم. خب پس شغل بچه‌ها شد در واقع یک جایگاه، در واقع ما یک جایگاه تعریف میکنیم در واقع، نه اینکه بگیم این شغل صرفا پول در میاره، نه ما یک جایگاه تعریف میکنیم. خدمتتون عرض شود که اما کار، در مورد کار بگید، تعریفاتون در مورد کار رو بگید ببینیم چی داریم. تعریفتون رو راجع به کار بگید. بعد بچه این تعریف رو اگه دقت بکنیم، خب توی مثلا تلویزیون اینا دیدید دیگه، میگه دولت میگه ما مثلا 2000 تا شغل ایجاد کردیم، خب یا 2000 تا کار ایجاد کردیم. این دوتا خیلی با هم فرق میکنه. وقتی میگه 2000 تا شغل ایجاد کردم یعنی از اون اسما ایجاد کردم، خب اسم ایجاد کردم، مثلا کارشناس این، کارشناس اون، استاد این، استاد اون، نجار، بنا، بقال. این خب شغل ایجاد کردن که حسن نیست که. خب کار ایجاد کردن حسنه، در واقع میشه روش مانور داد. این تعاریف اگه بدونیم اون وقت اینجور حرفا رو خوب میفهمیم. از کار دیگه پول در میارن. آره خب همون فعالیت یا وظیفه است، چیزی که نیرو وقت رو گذاشتیم. آره هر فعالیتی که انجام بشه. خب اوکی
درسته، خیلی حرفایی که دارید میزنید درسته. خیلی حرفایی که میزنید درسته. کار ما به چی میگیم؟ کار به فعالیت دائمی گفته میشه، یعنی یک فعالیت که پیوسته است. خب و منجر به یه نتیجه‌ای باید بشه که اون نتیجه یا تولیده یا خدمت، یکی از اینهاست، حالا یا بازرگانی هم میتونه باشه، و برای اجرای اون ما یک دستمزدی میگیریم. اینجا اونجاییه که در واقع درآمد ایجاد میشه. این دوستامو گفته بود دیگه این پول در میاره، کاملا درست گفته بود. پس کاره که برای ما پول ایجاد میکنه، نه شغل. شغل یک عنوانه. من شغلم استاد، من میتونم یک شغل استاد دانشگاه داشته باشم، ولی آیا دارم؟ اگر کار انجام دادم برای اون شغلم میتونم درآمد داشته باشم، در غیر این صورت نمیتونم. فقط یک شغل، یک اسمیه که یک فعالیت هایی هم براش تعریف شده. خب پس بنابراین این هم شد تعریف کار. بعدی چیه؟ حرفه. راجع به حرفه بگید. انجام دادن وظایفی که نیازی رو برطرف میکنه برای کار، درسته، کاملا درسته. گفتیم میتونه تولید باشه، میتونه خدمات باشه یا هر چیز دیگه. خب راجع به حرفه بگید ببینید. در واقع حرفه رو اگه بخوایم خلاصش رو بگیم بچه‌ها، در واقع حرفه به یک سری کارهای اطلاق میشه. کارها قبلا تعریف کردیم دیگه. در واقع حرفه به یک سری کارهای اطلاق میشه که یک فرد در یک مدت طولانی اون رو انجام میده. حالا بعضا ممکنه که یک فردی رو در سراسر طول عمرش انجام بده. پس بنابراین حرفه در واقع چیزی، کاریه که یک فرد توی مدت طولانی انجام میده و در اون متخصص میشه. همون حرفایی که شما زدید، تخصص پیدا میکنه. برای کسب موفق، شما چی گفتید؟ کاری که برای کسب موفقیت بهتر و هدفهای زندگی انجام میدهیم. آره میشه، دقیقاً مهارت و فن رو میتونیم توش بگنجونیم. بله درسته. پس بنابراین این کار رو ممکنه توی مدت طولانی انجام بده. حتی بعضا ممکنه بعضی یک کار رو تو کل عمرشون انجام بدن. یعنی یک نجار ممکنه تو کل عمرش نجار باشه. پس بنابراین این دیگه میشه یک مهارت یا تخصص، همون که شما گفتید. پس این هم در واقع تعریف حرفه. یه تعریف دیگه هم اینجا بگیم، حالا من اینجا نیاوردمش، خیلی شاید مهم نبوده، به اسم استخدام. راجع به استخدام چی میدونید؟ بگید استخدام چیه؟ مهارت‌های مرتبط با کار، میشه گفت حرفه. البته گفتیم دیگه باید پیوسته انجام بشه دیگه تا بشه حرفه دیگه. شما چه وقت به شما میگن حرفه‌ای؟ مثلا یه فوتبالیست حرفه‌ای یعنی چی؟ یعنی کسی که امروز فوتبال بازی کرده؟ نه، یعنی کسی که مدت هاست اشتغال دارد، کار دارد. شغلش چیه؟ فوتبالیست یه تعریفی داره، یه وظایفی داره. کارش چی بوده؟ فوتبال درآمد کسب کرده. حرفه‌ای کی شده؟ وقتی که خیلی این کار رو انجام داده، توی مدت زیادی فوتبال بازی کرده، شده فوتبالیست حرفه‌ای. خب استخدام هم بگید بچه‌ها، ببینیم راجع به استخدام چی داریم. استخدام بکارگیری یک شخص انجام کار. آفرین، به ازای مهارتی که داره عضو به جایی میشه و کار میکنه. آره درسته. خدمت گرفتن کسی برای کار، دقیقاً درسته. بله. استخدام در واقع یعنی چی؟ یعنی یه نوعی از زندگی شغلیه استخدام که فرد بر اساس یه توافق یا یه قرارداد، ممکنه توافق بکنیم که قرارداد بنویسید و بر اساس در واقع توانایی‌ها و مهارت‌ها و حرفه شاید که دارد، در واقع وقتش رو در اختیار میذاره با یک عدد مشخصی. میگه اینقدر. خب تا شما دارید تجارت می‌نویسید، من یه بار دیگه شغل و کار و اینا رو میگم. پس شغل شد یک تعریف.
تعریف یک سری وظایف و فعالیت ها که یک اسمی بهش میدیم میشه اون شغله. مثل فوتبالیست. کار میشه کسی که اون شغل رو در واقع اختیار میکنه و به ازاش درآمد کسب میکنه و به صورت پیوسته اون رو انجام میده. حرفه شد اون کاری که ما پیوسته شاید سراسر عمر شاید یه مدت طولانی انجام میدیم و تو اون حرفه‌ای میشیم، مهارت پیدا میکنیم. استخدام هم که گفتیم چی؟ وقتی که طبق یه قرارداد و توافقی یا قرارداد وقتمون رو، مهارت و در واقع تخصصمون رو در ازای یک مبلغی با یک زمان مشخصی در واقع انجام میدیم. خب تجارت چی شد؟ تعریفتون از تجارت چی شد؟ جزوه نداریم. خب مدیریت مالی چیه؟ خرید و فروش کالا. بافرین. بله. تجارت خرید و فروش کالا معنی میده. بله. وقتی یک کار رو وسعتش رو زیاد کنیم تجارت نمیشه گفت بهش. نه، وسعت کار رو گسترش بدیم میشه توسعه کسب و کار دیگه، اسمش تجارت نیست. واسه همین تعریف رو داریم. داد و ستد کالا خوبه، مبادله کردن. آفرین، درسته. ادامه حرف قبلیم بود. بله ببخشید. خب خیلی خوب. تجارت چیه؟ پس هر گونه مبادله، هر گونه مراوده یا اقتصادی میان افراد در زمینه فروش کالا. قدیم چی بود؟ کالا به کالا. نمک میداد، نمیدونم پارچه میگرفت، پارچه میداد طلا میگرفت، طلا میداد نمک میگرفت، هرچی. هر گونه مراوده و یا مبادله کالا، خدمات یا هر چیزی رو بهش در واقع میتونیم بگیم تجارت، که حاصلش در واقع یک درآمده دیگه. شما یک جنسی رو میگی، یک جنسی میگیری، یا اون جنس ارزشمندتره یا اون جنس ارزانتره، یا بعدها که در واقع اقتصاد پیشرفت کرد در واقع اومدن طلا رو جایگزین اون کالا به کالا کردن دیگه، که بعد سکه و بعدم اسکناس و رسید تا الان که دیگه پولهای الکترونیکی و پولهای مجازی و برو تا آخر. پس تجارت در واقع هر گونه مراوده و مبادله اقتصادی رو در واقع ما میتونیم تو تجارت تعریفش بکنیم. خب کسب و کار چیه؟ راجع به کسب و کار بگید. داد و ستد کالا و خدمات. درسته. انتقال کالا نه. انتقال کالا یه معنی دیگه داره. مبادله یا مراوده، یعنی یا کالا بدم پول بگیرم یا کالا بدم کالا بگیرم. ما به این میگیم تجارت. خب راجع به کسب و کار بگید. عرضه کالا و خدمات به بازار. خب این مفهومش باید شبیه به کارآفرینی باشه. نه شبیه نیست. در همین داریم تعارف رو میگیم دیگه. کار کنی یه چیزی کسب میکنی. نه، راه اندازی یک کار. اوکی خوبه. فراهم آوردن نیازها، لانچ کردن یک کار. الان چه فرقی داشت مثلا لانچ کردن یک کار؟ خب کسب و کار در واقع باید بگیم که خوبه مجموعه افراد که با توسط مختلف رسیدن به هدف تلاش میکنن. نه این نمیشه کسب و کار. نه میتونه جزءش باشه افراد هم جزء کسب و کار هستن، ولی این نمیتونه تعریف در واقع درستی برای کسب و کار باشه. در واقع کسب و کار چیه؟ در واقع یک سری خدمات یا کالاها هستن که افراد جامعه به اونها نیاز دارن. خب افراد دیگری میان سازمان، شرکت، بنگاه، مغازه یا هر چیزی رو ایجاد میکنن برای اینکه اون خدمات رو ارائه بدن یا اون کالا رو تولید بکنن. به این میگن یک کسب و کار که شامل همه این چیزایی که شما گفتید میشه. نیازها رو فراهم میکنه. یک کار نمیتونیم بگیم یک کار شروع میکنه، چون ممکنه کارهای مختلفی توی کسب و کار انجام بشه. در واقع کسب و کار مجموعه‌ای از شغل، کار، حرفه و تجارته. درسته؟ ببخشید. در واقع شما توی یک کسب و کار شغل‌های مختلفی دارید که داره کارهای مختلفی رو انجام میده، حرفه‌های مختلف، مهارت‌های مختلف رو دارید و توش ممکنه تجارت هم انجام بدید. در ضمن استخدام هم دارید، افرادی رو استخدام میکنید که کسب و کار شما رو در واقع توسعه بدن و جلو ببرن. در واقع توش میتونه پس تجارت هم باشه، یعنی تبادل کار. یعنی در واقع ما میتونیم اینجوری بگیم که کسب و کار مفهوم بزرگتری از تجارته. تجارت میتونه یک جزئی از خود کسب و کار باشه. بنابراین پس کسب و کار مفهوم بزرگتری از تجارت. بنابراین
اگر در واقع بگیم کسب و کار الکترونیکی، تجارت الکترونیکی یک جزئی از کسب و کار الکترونیکی. پس کسب و کار الکترونیکی تعریف وسیع‌تر و بزرگتریه. در واقع ویژگی هایی هم که کسب و کار میتونه داشته باشه داره همین تعریف ما رو نشون میده دیگه. میگه فروش و انتقال کالا و خدمات، معامله کالا و خدمات، تکرار معاملات. این تکرار مهمه ها. تو تجارت شما ممکنه یک بار یک کالا رو بفروشید تمام بشه بره، یه خدمت رو بفروشید تمام شه بره. اما تو کسب و کار میگه این کار مدام تکرار میشود، یعنی یک تولیدی رو شما دائم دارید انجام بدید، یک تجارتی رو دائم دارید، هی کالا میارید کالا میبرید. این در واقع شده دیگه یک کسب و کار. و تو شغل‌های مختلف و کارها و حرفه‌ها و مهارت‌های مختلف هم داخله. معمولا توی کسب و کار حسابدار داریم، انباردار داریم، راننده داریم، نگهبان داریم، مدیر داریم. همه این شغل‌ها در واقع توش وجود داره. کاری که خودت شروع می‌کنی نه دیگه، نه اون نه. این تعریف چیز نمیشه. ممکنه خودت شروع کنی، ممکنه خودت شروع نکنی. این تعریف کسب و کار نمیشه. خب تعریف بعدی خلاقیت. بگید ببینیم چی داریم. اون دوستانی که با هم تجاری سازی داریم یه فصل ما راجع به خلاقیت و ایده و نمیدونم این چیزا صحبت کردیم دیگه. خلاقیت چیه؟ بگید ایده ابتکار عمل. نه نه. آسان‌تر کردن یه چیزی میتونه. آره خوبه. آفریدن چیزی جدید برای حل مشکل میشه اختراع. این اون نمیشه. نوآوری نمیشه. نه دیگه، نوآوری به خلاقیت چه ربطی داره؟ نوآوری خودش تعریف خودشو داره. در واقع خلاقیت چی میشه؟ آفرین. انجام کار را با روش بهتر. بله میتونه خلاقیت شاملش بشه. درسته. ابتکار. خب در واقع خلاقیت چیه؟ در واقع میتونیم بگیم خلاقیت به کارگیری کامل توانایی ذهنیمونه که یک فکر یا یک راه حل یا یک مفهوم نو رو ایجاد میکنه، که کسی که این کار رو میکنه بهش میگن خلاق. یعنی تعریف بعدیمون کسی که اینجوری فکر میکنه. در واقع یک مدل، یک روش خلاقیت، روش فکر کردنه. یک سری آدما خلاقن. خب اون آدم خلاق کسیه که در واقع اونجوری فکر کرده. اون آدمه رو بهش میگن خلاق. و کسی که این مدل یا روش یا مفهوم یا راهکار جدید رو بهش فکر کرده میگن این مدل رو بهش میگن خلاقیت. و پس آدم خلاق رو هم تعریف کردیم. حالا مخترع رو بگید. یکی از بچه‌ها گفت الان دیگه. چی بود؟ در واقع راه و روش جدید رو ایجاد میکنه دیگه. بهم میگن مخترع. حالا ممکنه کالای جدیدی ایجاد بکنه، ممکنه ابزار جدیدی ایجاد بکنه، ممکنه راه و روش جدیدی ایجاد کنه. به هر حال به این آدم میگن مخترع. کسی که یه چیزی رو ایجاد که چیزی که نبوده. آدم خلاق الزاما چیز جدیدی ایجاد نمیکنه. ممکنه از همون راههای قبلی در بهتر. درسته؟ پس اون آدم خلاقه چون اومده یک کار، یک روشی که قبلا بوده، یک ابزارهایی که اصلا قبلا بوده رو تو یک نقطه‌ای که باید با خلاقیتش استفاده کرده. خب ولی آدم مخترع اینجوری نیست. ابزاری نبوده، اومده اون ابزار رو ساخته، اومده اون روش جدید رو ساخته، اومده اون مفهوم جدید رو ایجاد کرده. پس به این میگن در واقع مخترع. خب حالا نوآور چیه؟ یکی از بچه‌ها اون وسط نوآوری رو داشت میگفت. کسی که بتونه با توجه به نیازهای یک وسیله کالا ایجاد کنه. بله مخترع همینه. بله شخصی که چیزی رو با توسط خلاقیت خلق میکنه. درسته. آفرین. خیلی تعریف قشنگی بود. باریکلا. ایجاد کننده هر چیزی. نمیتونیم بگیم ایجاد کننده هر چیزی مخترعه دیگه، چون ممکنه من مثلا خودکار ایجاد کنم. آیا من مخترعم؟ نه. چیز جدید دیگه. چیز جدید. خب راجع به نوآوری بگید. نوآور کیه؟ حالا نوآوری یه ذره سخته دیگه. ایجاد جدید و افکار خلاق. آره نوآوری یه ذره ترکیبیه. یعنی میتونه توش مخترع یه ذره باشه، طرف میتونه خلاق هم باشه، میتونه تاجر هم باشه، میتونه مدیر هم باشه. خب نوآور در واقع کسیه که میاد از یه سری ابزاری که یه سری اختراع کردن یا بوده یا اختراع کردن با خلاقیتش، یعنی خلاقیتش هم به کار میگیره. آدم خلاقی نیست، خلاقیتش رو به کار میگیره و میاد اینها رو تجاری میکنه، تبدیل میکنه به یک محصول و میفروشه. چند تا چیز رو با هم ترکیب میکنه یا محصول میفروشه. چند تا ابزار رو با هم ترکیب میکنه و یک محصول میشه. به این میگن نوآور.
به این آدم میگن نوآور. چیز اختراع نکرده، چیز جدیدی اختراع نکرده، اومده یه سری چیزا رو با هم ترکیب کرده، از خلاقیتش استفاده کرده و تجاری کرده اون رو در واقع. خب مدیر چی؟ راجع به مدیر چی داریم؟ ساده است دیگه. مدیر دیگه فکر کنم از همه ساده تر باشه دیگه. کسی که بتونه متفاوت باشه. آفرین، واسه نوآور این چیز حرف خوبیه. کسی که بتونه در واقع متفاوت از بقیه باشه. آفرین. خب راجع به مدیر بگید. مدیر کیه؟ اون دوستانی که توی بحثا نیستن رو ما در واقع غیبت لحاظ میکنیم دیگه، چون معلومه که در واقع گذاشتن و رفتن دنبال کار زندگیشون. خب بگید مدیر کیه؟ بالاتر از همه بقیه باشه. یعنی چی بالاتر از بقیه باشه؟ یعنی بالاتر از بقیه تو ساختمون بالاتر از همه بشینه، میزش فرق داشته باشه. ما بهش میگیم مدیر. اداره کننده. آفرین، تعریف خوبی بود. کسی که نظارت کنه و مدیریت کنه. نه دیگه، خون که تعریف نشد که صاحب شغل کسب و کار. نه، الزاما مدیر نباید صاحب کسب و کار باشه. ممکنه شما صاحب کسب و کار باشید، من استخدام کنی بگی بیا اینجا رو مدیریت کن. الزاما میتونه صاحب کسب و کار هم باشه. بالا سر کار دیگه. نه این تعریف نمیشه. اداره کننده تعریف خیلی خوبی بود. آفرین. تعریفش تو ایران میشه کسی که پول میگیره کار نکنه. خب این تعریفه رو من بگم، حرف خوبی زدی. خب اتفاقا ما میگیم مدیری خوبه که کار نکنه. مدیری خوبه که کار نکنه. ببین مدیر نباید کار بکنه. مدیر باید اداره کننده باشه. اون حرفی که اون دوستمون زد. یا ناظر باشه. در واقع مدیر باید یه گردش رو نگاه بکنه و سعی کنه اصلاحش بکنه، بهترش بکنه، توسعهش بده، گسترشش بده. ببین مدیری که درگیر کار بشه دیگه مدیر نیست، که اون میشه کارشناس. پس یه ذره من با این تعریفت مشکل دارم. خیلی هم ماها همین بودیم، ما یعنی مدیرامون رو میدیدیم بابا این همش چیز چایی میخوره، که نشد که کار که باید کار کنی. نه، اتفاقا اون مدیری خوبه که چایی میخوره. البته نه که فقط چایی بخوره، چایی بخوره، کسب و کار رو ببینه، حرکت ها رو ببینه، افراد رو ببینه و روش ها رو اصلاح کنه. بگی خب حالا تو بیا این کار رو انجام بده، ما حالا باید این کار رو انجام بدیم. یعنی از اشل کارشناسی بیاد بالاتر. تعریف مدیر اینه. خب مدیریت یک مجموعه رو داره. اوکی، کسی که تجربه بیشتری داره. الزاما نه، ممکنه تجربهش خیلی هم بالاتر نباشه ولی مدیر باشه. الزامی نیست، ولی خب یکی از شرایطش شاید باشه. کسی که تصمیمات مهم میگیره. میتونه این باشه، ولی کلا هدایت کننده. آفرین، خیلی خوب. البته هدایت کننده خواص رهبره. میدونی که رهبر و مدیر هم با هم فرق میکنن دیگه، ولی میتونه از خواص مدیر هم باشه. درسته. کسی که وظیفه مدیریت جایگاهی رو داشته باشه. این غلطه. کسی که هماهنگی بین اجزای مجموعه انجام بده. آفرین، خیلی خوبه. در واقع همون هدایت کننده دیگه، مثل رهبر ارکستر دیگه، هم چیزی. البته رهبر میگم با مدیر باز فرق میکنه تعریفش. کسی که کارش رو با برنامه‌ریزی و سازماندهی انجام میده. نه، یه کارشناس هم میتونه کارش رو با برنامه‌ریزی و سازماندهی انجام بده. یه کارگر هم میتونه کارش رو با سازماندهی و برنامه‌ریزی انجام بده. خب اما تعریف، حالا این تعریفی که شما گفتید خیلیش درست بود. در واقع مدیر یه واحد کسب و کار رو اداره میکنه، یا قسمتی از یک کسب و کار رو اداره میکنه، یا میتونیم بگیم نظارت میکنه، که ممکنه طبق اون حرفی که شما زدید ممکنه مالک کسب و کار باشد یا نباشد. خیلی هستن مالک کسب و کارن، خودشون هم مدیر اون کسب و کار میشن. خیلی ها نه، مالک کسب و کارن ولی مدیرش نمیشن. کنترل کننده هم تعریف درستیه. آفرین، بسیار عالی، همه درسته. خیلی تعریف عالی و درست. همشون اینطوری نیستن. آره درسته. خب دیگه چی؟ مدیر باشه و تو شرایط متفاوت بهترین تصمیم بگیره. نمیتونیم بگیم این تعریف مدیره. این یکی از خواص مدیره که باید توی شرایط خاص بهترین تصمیم رو بگیره دیگه. که چجوری میتونه بهترین تصمیم رو بگیره؟ وقتی که درگیر کار ریز نباشه دیگه. وقتی درگیر کار ریز باشه مطمئنا نمیتونه تصمیم بهتری رو بگیره، چون نگاه کاملی رو نداره. خب کارآفرینی که راجبش خیلی صحبت کردیم دیگه، من واسه همین اینجا نیاوردم راجب کارآفرین صحبت کنیم. در واقع همون کسی که یک کسب و کار رو ایجاد میکنه صحبت کردیم. راجب فرشتگان کسب و کار چی میدونید؟ فرشتگان کسب و کار یه تعریفی بگید به ما ببینیم چی میدونید راجبش. افرادی که سرمایه دارند اما نمیدانند با آن چی افرادی که افرادی که سرمایه دارند اما نمیدونن با آن چیکار انجام بدن، به راحتی سرمایه‌گذاری میکنند. یه بخشش درسته، یه بخشش غلطه. نمیدونن چیکار بکنن، نه دیگه. کسانی که به کسب و کار رونق بدن، درسته، یکی از خواصشونه. کاملا آفرین. سرمایه‌گذاری که روی حساب‌های کوچیک سرمایه‌گذاری می‌کنن تا رشد بدن. نه، ممکنه تو استارتاپ‌های بزرگ هم ممکنه تو کسب و کارها هم سرمایه‌گذاری بکنن.
درسته، این تعریف درسته، اما یه تعریف کلی تر بگیم. همه اینا که گفتید درسته ها، همه اینا درسته، اما فرشتگان کسب و کار علاوه بر این تعریفی که شما گفتید سرمایه گذاری ریسک بالا دارن. آره، کسانی هستن که عموما قبلا کارآفرینی کردن، یعنی خودشون کارآفرینی کردن و به سود رسیدن و حالا با اون پول میان تو کسب و کارهای کارآفرین دیگه، یا به قول شما استارتاپ ها سرمایه گذاری میکنن. و افرادی هستن که چون تو این اکوسیستم بودن و این اکوسیستم رو میفهمن، به قول شما راحت‌تر سرمایه گذاری میکنن، ریسک های بالاتری رو میپذیرن، چون خودشون این کارو کردن و اصلا دوست دارن این کار رو. یعنی فارغ از اون ارزش مالی و در واقع کسب و کاری و اینها، این کار رو دوست دارن به افراد دیگه مثل خودشون کمک کنن. در واقع برای همین اسم فرشته بهشون گذاشتن دیگه، چون حتی یه جایی فداکاری میکنن، یعنی ریسک بالا میپذیرن. ممکنه اون کار خیلی هم کار همچی خاصی نباشه، ولی میان در واقع روش اقدام میکنن که اون کار توسعه پیدا بکنه. کاملا درسته صحبتتون، کاملا درست. کسانی که کسب و کار استثماری تجاری سازی هم تعریفشون کردیم. نه دیگه سرمایه گذار نه، ولی که شروع کسب و کار تسهیل میکنن، نه. ممکنه این آدم سرمایه گذار باشه، چرا پس نمیگیم سرمایه گذار؟ فرشته کسب و کار و سرمایه گذار کارشون یکیه، جفتشون سرمایه گذاری میکنن، اما یک تفاوت هایی دارن. اون فرشته اولا قبلا خودش این کارو کرده، دوما ریسک بالا میپذیره و راحت تر وارد میشه، اما سرمایه گذار فقط به سودش فکر میکنه و ریسک پایینی میپذیره. یعنی سعی میکنه که با پایین ترین ریسک در واقع وارد بشه، نه با بالاترین ریسک. ریسک از یه حدی بالا بالاتر سرمایه گذار دیگه تو اون شرکت نخواهد کرد. ولی فرشتگان کسب و کار ممکنه که حتی ریسک هم بالا بره، سرمایه گذاریشون رو انجام بدن، ریسک پذیری بالا دارن. دقیقاً، آفر. بسیار عالی. خب این مال اسلاید اولمون. برید بذاره اینم زوم کنم. خب تا اینجا صحبتی ندارین؟ آره دیدم قطع و وصل میشه، درستش کردم. خب چی گفتین؟ فیسبوک یا واتساپ هم با سرمایه گذاری این فرشته ها ساخته شدن. ببین فیسبوک و واتساپ میشه گفت آره، میشه گفت نه. ببین مثلا فیسبوک رو خب این آقای زاکربرگ ایجاد کرد، خب بعد سرمایه گذارانی اومدن روش دیگه، در واقع خریداری کردن و اینها، الان در واقع شریک شد. ولی آره کارهای بعدی که خود آقای زاکربرگ کرد، یعنی اومد رو، میدونید روی سری در واقع بیزنس های دیگه هم سرمایه گذاری که از جمله اینکه واتساپ رو خرید و اینها. بله میشه بگیم آقای زاکربرگ یک فرشته کسب و کار است. بله میتونیم بگیم آقای بیل گیتس یک فرشته کسب و کار است. میتونیم بگیم آقای ایلان ماسک یک فرشته کسب و کار هست. چرا؟ چون خودش این کار رو کرده و الان به راحتی میره و نمیگیم خیلی بی‌محابا، نه، به راحتی و با ریسک بالا میره وارد کسب و کارها میشه. بله. دیگه چی داریم؟ مدیر مسئول انگیزه دادن به کارمندان هست، یا سمت دیگه این مسئول این کار هست. ببین آره هر مدیری مسئولیت انگیزه دادن به نیروهای زیر مجموعه خودش رو داره، اما تو سازمان‌های جدید در واقع اومدن، جدید هم خیلی نیست، 20 سالی هست که این پوزیشن در واقع این شغل ایجاد شده. اون شغل با همون تعریفی که گفتیم به اسم مدیر منابع انسانی. مدیر منابع انسانی هم وظیفه داره که در واقع انگیزه رو توی پرسنل در واقع ایجاد بکنه از طرق دیگه، البته که باز مسئولیت مستقیم با مدیر هر بخش. ولی شغل مدیر منابع انسانی هم یکی از وظایفش در واقع همین انگیزه و اینها خواهد بود. دیگه چی؟
باید کتاب رو تهیه کنیم برای این درس. میل خودتونه. یک کارآفرین حتما باید توسط یه سرمایه گذار کارآفرینی رو شروع کنه، نه الزاما. ممکنه یک کارآفرین حالا تو مدل های تامین سرمایه که توی فصل 7 و 8 کتابمون هست راجعش صحبت میکنیم که در واقع کارآفرین ها راه های مختلفی دارن برای اینکه سرمایه‌شون تعیین بکنه. یکیش از سرمایه در واقع از پسنداز شخصیشونه، یکی از جمع‌آوری پول از اطرافیان و نزدیکان و پدر و مادر و دوست و اینهاست، یکی دیگهش از طریق تامین مالی جمعیه و خیلی راه‌ها دیگه، بانک، نمیدونم خیلی راه‌ها وجود داره و سرمایه‌گذار هم یکیشه، شتاب دهنده ها یکیشه، مثلا اکسلراتور ها، مثلا تو ایران هم هست فینووا و اینهایی که در واقع شتاب دهنده هستن. راه‌های زیادی داره. فرق مدیر با مدیر اجرایی چیه؟ خدمت درس شد که مدیر اجرایی خب یه ذره تخصصیه دیگه، میگه مدیری که در واقع امور اجرا رو دنبال میکنه. چون ممکنه ما مدیری داشته باشیم مثلا مدیر منابع انسانی مدیر اجرایی نیست. خب مدیر اجرایی حالا تعریف شغلش رو اگه بخوایم بگیم، شغلش تعریف مختلفی داره ها، یه اسمه، ولی شغلش معمولا تو سازمان ها میگن تمام مدیرانی که مثلا تو عملیات اجرا هستن زیر مجموعه مدیری کار بکنن واسه مدیر اجرایی مثلا، ولی شغل دیگه تعریف مختلف داره، ولی قطعا با مدیر فرق میکنه. کسی که سرمایه‌اش در اختیار صاحب کار قرار میده، خب چی؟ کارفرما میگن بهش چی؟ کسی که سرمایه‌اش در اختیار صاحب کار قرار میده چی؟ سرمایه گذار. بله. ما گفتیم دیگه سرمایه گذار فرشته کسب و کار جفتشون سرمایه در اختیار قرار میدن، تو خواستشون با هم دیگه تفاوت میکنه دیگه. گفتیم خواستشون با هم دیگه فرق میکنه. خیلی خوب، بریم سراغ در واقع تعریف بعدیمون و افسانه های کارآفرینی. خب شما احتمالاً حالا یا کتاب های خوندید در این حوزه ها یا در واقع مستندها و چیزهایی دیدید یا شنیدید تعریف مختلفی از اساتیدتون تو دانشگاه، تو مدرسه، از معلم‌های عزیزتون، دوستانتون، آشنایانتون، کسانی تو اطرافیانتون که در واقع چیزی رو تعریف میکنن از آقای بیل گیتس، چیزی رو تعریف میکنن از آقای ایلان ماسک یا افرادی مثل اینها، در واقع دیدید دیگه خیلی تعریف. ما به اینها میگیم افسانه های کارآفرینی. خب که کلی داستان و قهرمان توش داره دیگه، قهرمان های کارآفرین دیگه، مثل آقای استیو جابز، مثلا اینها قهرمان های کارآفرینن که ما در واقع راجع به اینها داستان های زیادی شنیدیم که زنن، مردن، خیلی آدمای شجاعی ان، سختی ها مبارزه میکنن، نمیدونم شرایط دشوار رو میگذرونن، بعد به سود رسیدن، به شهرت رسیدن، خیلی چیزا دیدیم دیگه. معمولا همشون دانشگاه رو رها کردن. اینا چیزهاییه که در واقع شنیدیم، حالا راجع بهش صحبت میکنیم که ما به اینها میگیم افسانه های کارآفرین. خدمتتون عرض شود که اما همه این افراد اگر واقعا بخوایم یه بچه اشتراکی بین کارآفرین ها ببینیم، شاید بزرگترین اشتراکشون این باشه که همشون مثلا کفش پاشون میکنن. این شاید بزرگترین اشتراک باشه و اشتراک دیگه‌ای به جز این نتونیم خیلی پابلیک در واقع پیدا بکنیم بینشون. و خیلی از این حرفا که شاید راجبشون زده میشه، شاید خیلیش هم در واقع خیلی بیشتر از اون چیزی بوده که واقعیت وجود داشته و هی زبان به زبان افزایش پیدا کرده. خب حالا بیایم راجع به این افسانه ها صحبت کنیم. این افسانه های کارآفرینی رو در واقع ما اومدیم بخش بندی کردیم که در واقع تو چند بخش راجع به این افسانه ها صحبت بکنیم. اولین افسانه که وجود داره میگن کارآفرینان عمل کننده هستن نه متفکر. یعنی چی؟ یعنی میگن اینا فقط عمل انجام میدن، فکر نمیکنن، کار میکنن، خیلی خوب کار میکنن، تلاششون خیلی بالاست. درسته که ما بگیم که کارآفرینان عملگرا هستن، این حتما درسته، قطعا درسته. اصلا کسی که عملگرا نباشه نمیتونه کارآفرین باشه، اصلا نمیتونه هیچ کاری رو جلو ببره. اما باید بگیم که متفکر هم هستند. مگه میشه یک کارآفرین فکر نکرده باشه، فقط عمل کرده باشه؟ اون وقت خب یک کارآفرین موفق نمیشه. پس قطعا متفکر هم هستن. در واقع اغلب افراد فکر میکنن که اینها یه روشی رو دارن، همینو میرن جلو و دیگه فکر نمیکنن و برنامه‌ریزی نمیکنن، کاری نمیکنن، در حالی که این کاملا غلطه و این یک افسانه است. نه، کارآفرینان عملگرا هستن، در عین حال متفکر هستن، در عین حال متفکر دائم هستن و مدام ممکنه برنامه‌هاشون رو تغییر بدن بر اساس بازار، بر اساس محیط و قسمت‌های مختلف. پس بنابراین این اولین افسانه که راجع به کارآفرینان هست. دومی چیه؟ میگه کارآفرینان کارآفرین زاده میشوند، پرورش نمییابند. یعنی میگه آقا یارو باید باباش حتما کارآفرین باشه تا خودش هم کارآفرین باشه. باز غلطه، افسانه دیگر.
این که یکی که باباش کارآفرین باشه خودش هم ممکنه کارآفرین خوبی باشه، بله ممکنه، احتمالش هم شاید بگیم مثلا 20% بیشتره، ولی هیچ الزامی در این وجود نداره و افراد میتونن کارآفرین بشون، حتی فردی که تا حالا کارآفرین نبوده، اصلا کارآفرین نداشته، با یک ایده، با یک فکر، با مطالعه درس کارآفرینی، اصول کارآفرینی، روش‌های کارآفرینی و یا سوابق و زندگی نامه‌های کارآفرینان دیگه ممکنه کارآفرین بشه. پس بنابراین این هم دوباره افسانه دوم. افسانه در واقع یعنی چی؟ یعنی چیزی که واقعیت نداره دیگه، داستانی که وجود دارد ولی واقعیت نداره، افسانه به این میگه. بعدی میگه کارآفرینان همواره مخترع هستند. کاملا غلطه. این نتیجه یک بدفهمیه. همه فکر میکنن که کارآفرینان حتما مخترعن، یه چیزی اختراع کردن. ما راجع به اختراع الان صحبت کردیم، گفتیم مخترع چیکار میکنه؟ گفتیم مخترع ابزاری رو که وجود نداره ایجاد میکنه، مخترع روشی رو که وجود نداره ایجاد میکنه، مخترع کاری که نیست رو ایجاد میکنه. اینا مال اختراع، مخترع. اما الزاما کارآفرینان مخترع نیستن. نه، ممکنه یک کارآفرین از روش‌ها و ابزارهای موجود استفاده بهینه‌ای بکنه بشه کارآفرین، یک کار و کسب جدید ایجاد بکنه در واقع. پس کارآفرینان همواره مخترع نیستن. این تعریف غلطه. بعدی، کارآفرینان با فضای آکادمیک و اجتماعی جور نیستند. این یکی از اون مهمترین چیزاشه توی افسانه‌های کارآفرینی که خیلی تعریف میشه. مثلا میگه آقا استیو جاب دانشگاه رو ول کرد، آقا بیل گیتس دانشگاه رو ول کرد، آقا ایلان ماسک دانشگاه رو ول کرد، آقا فلانی دانشگاه رو ول کرد. بله اینا 4 تا 5 تا 10 تا از کسانی هستن، ولی خیلی از کارآفرینان هستن که اتفاقا تحصیلات آکادمیک خیلی بالا دارن. و اتفاقا حالا ما صحبت میکنیم جلوتر که نتیجه یه جلسه قبل فکر کنیم ما صحبت کردیم که تحصیلات آکادمیک چقدر تاثیر داره تو کارآفرینی و چقدر تو رشد کارآفرینی و سرعت بالاتر کارآفرینی تاثیر داره. خب صحبت‌های شما چیه؟ خدایی اگه اینا تو ایران بودن چی میشدن؟ بیشتر کار میکنن ولی نه اینکه متفکر نباشن. بله. خب پس کارآفرینان با فضای آکادمیک و اجتماعی اتفاقا جور هم هستن و هرچی جورتر باشن اتفاقا موفق‌تر میشن. حالا چند تا استثنا رو اون وسط در واقع شما فاکتور بگیرید، ولی ما اون چند تا استثنا رو بیشتر بهش گوش میکنیم. میگیم آقا پس ما بریم دانشگاه رو ول کنیم قطعا کارآفرین میشیم دیگه. اصلا راه کارآفرینی مثل که ول کردن دانشگاهه. پس این غلطه. اینم افسانه غلط بعدیه. خب افسانه پنجم میگه کارآفرینان باید برخی ویژگی‌های شخصی خاص داشته باشن. خب ببینید ما نمیتونیم بگیم که یک فرد کارآفرین حتما ویژگی خاصی داره. مثلا یک فرد کارآفرین شب 1 ساعت میخوابه، فقط تو در حالتی میتونی کارآفرین بشی شب 1 ساعت بخوابه. یک فرد کارآفرین مثلا مغزش با افراد دیگه تفاوت میکنه، بزرگتره، نمیدونم مغز سلولای مغزش بزرگتره. نه، هم چیزی نمیتونیم بگیم. یک فرد کارآفرین خسته نمیشود، مثلا یکی خواصشون، نه اصلا اینجوری نیست. خواص خاصه فکر کنید معجزه آسایی یک فرد کارآفرین نداره، بلکه یک سری تعاملات دو طرفه است. یعنی محیط کارآفرینی با خود فرد میتونه سری تعاملات ایجاد کنه، یه خواصی رو توش ایجاد کنه. مثلا صبر رو میبره بالا. ما خواص کارآفرین رو گفتیم دیگه. مثلا صبرش رو میبره بالا، مثلا تحمل ابهامش رو میبره بالا، ریسکش رو میبره بالا. اینا دیگه چیزهاییه که بعداً بر اساس در واقع محیط، بر اساس نوع کسب و کار و اینها براش ایجاد میشه، نه اینکه اینها رو شخصه و بالذات داشته در واقع این ویژگی‌های شخصی. پس اینم افسانه در واقع پنجم. همه بعدی ششمی میگه همه نیاز کارآفرینان پوله. کارآفرینان اصلا به خاطر پول کارآفرینی میکنن که اینم ما جلسه قبلم صحبت کردیم، گفتیم غلطه. یکی از خواص کارآفرینان اینه که فقط به پول فکر نمیکنن. پول هم هست، اصلا نتیجه کارشون حتما پوله، ولی فقط به پول فکر نمیکنن. یه وقتایی دارن به جامعهشون فکر میکنن که یک کسب و کاری رو ایجاد بکنن استقلال پذیره. بله درسته. یه وقتایی میخوان یک کسب و کاری ایجاد کنن، یه وقتایی دنبال همین صحبتی هستن که دوستمون گفت استقلال پذیرن، یه وقتایی میخوان یه مشکلی رو رفع کنن، حالا در نتیجه رفع اون مشکل در واقع به پول هم میرسن. بله، ولی پول پس همه نیازشون نیستش. خب افسانه هفتم میگه چی؟ همه نیاز کارآفرینان شانسه. میگه آقا اصلا اگه شانس نداشته باشه کارآفرینی اینا معنی نمیده. که این هم ما میدونیم که پس غلطه. شانس خیلی کمک میکنه. به عنوان مثال دیجیکالا توی ایران شانس آورد. چرا؟ چون تحریم ها باعث شده بود که مثلا ایبی، آمازون اینها نتونن حضور داشته باشن. یعنی این یک شانس بود، یک فرصت بود در واقع.
ولی فقط این نیست، این یک شانس بود، کمک کرد بهش، به رشدش کمک کرد. ولی نمیتونیم بگیم که الزاماً همه نیاز کارآفرینان شانسه. نه، میتونن با برنامه‌ریزی، با مسائلی که برای کسب و کارشون ایجاد میکنن، در واقع نیاز به شانس هم نداشته باشن خیلی. پس بنابراین شانس هم یکی از ابزاراشه. افسانه بعدی، کارآفرینی ساختار نیافته و بی‌نظمه. این یکی از اون افسانه‌هایی که خیلی ما باورشون داریم. یعنی فکر می‌کنیم کارآفرینی یعنی بی‌نظمی. کارآفرینی یعنی که هر ساعتی دلمون بخواد بریم سر کار. کارآفرینی یعنی یه روز میتونیم نریم سر کار. کارآفرینی یعنی که هر کار دوست داریم می‌کنیم. کارآفرینی یعنی که هر کی رو دوست داریم استخدام می‌کنیم، هر کی رو دوست داریم استخدام نمی‌کنیم. نه، کارآفرینی ساختار نیافته و بی‌نظم نیست. اصلا کارآفرینی که ساختار نیافته و بی‌نظم باشه نمیتونه کارآفرین بشه. یکی از خواصش نظمه، نظم درونی. در واقع شما ممکنه که ظاهر استارتاپ ها و اینها رو می‌بینید که یک محیط بازیه و راحتن و حالا ساعت کاری منعطف و فلان اینا، ولی داخل یک سیستمی اتفاق داره میفته، نه اینکه خیلی بی‌نظم و هر کی دلش میخواد بکنه و هیچ کس به هیچ کی جواب نده و از اینجور حرفا. خب افسانه نهم، بیشتر ابتکارات کارآفرینی با شکست مواجه میشه. بیشتر ابتکارات کارآفرینی با شکست مواجه میشه. خب در واقع میگن که آقا مثلا شما اگه 10 تا ایده داشته باشی 9 تا شکست میخوره، اون یه دونهشه که میگیره. مثلا شنیدید این حرفا رو حتما، ولی واقعیت اینجوری نیست. آمارا نشون میده که این اصلا درست نیست و این عدد خیلی بالاتره. این عدد خیلی بالاتره و از کسب و کارهایی که ایجاد میشن شاید از هر 10 تا 5 تا 6 تاشون موفق میشن و کمترشون یا مساویه، حداقل کاملا مساوی در واقع نابود میشن یا ادامه پیدا میکنن. بنابراین پس این حرف غلطیه که هر 10 تا 9 تا شکست میخوره یکی پیروز میشه و حالا ما بریم سعی کنیم اون یه دونه باشیم و چقدر سخته بین این همه ایده و طرح و اینها این کار رو انجام بدیم. ساعت کار شناور میشه بی‌نظمی؟ نه، اصلا نمیشه بی‌نظمی، در صورتی که اصول داشته باشه ها. یعنی بر اساس یه اصولی ما میگیم که آقا مثلا شما ساعت 8 بیای 5 باید بری، 9 بیای 6 میری، 10 بیای 7 میری. خب و این قانون داشته باشه، رنجی داشته باشه. حتی یه سری کسب و کارها میان برای واحدهای مختلفشون ساعت‌های مختلف میذارن. مثلا میگن آقا اونی که خدمات رو داره انجام میده، کار خدماتی، نظافت پذیری اینها رو انجام میده، خب اون باید اول وقت باشه. ولی مثلا اونی که با بازار مثلا میخواد صحبت بکنه، خب بازار ساعت 10 باز میشه، خب این برای چی باید مثلا ساعت 7 و نیم صبح بیاد سر کار؟ مثلا این ساعت 9 بیاد که یک ساعت کاراشو آماده بکنه، ساعت 10 هم بازار شروع میشه. یه سری کسب و کارها هستن که کارهای بین‌المللی انجام میدن. خب اینا چه دلیلی داره که روز مثلا یک شنبه بیان سر کار وقتی دنیا تعطیله یا شنبه؟ پس بهتره که اینها پنج شنبه و جمعه بیان سر کار و شنبه و یک شنبه تعطیل باشن. پس شناوری هم میتونه با نظم اتفاق بیفته. خب افسانه دهم، کارآفرینان ریسک های خیلی بزرگ میکنند. یکی از اون چیزایی که باعث شکست کسب و کارها میشه این افسانه است که فکر میکنن که هر کی کارآفرین شده دیگه باید بدون محابا در واقع ریسک بکنه، وگرنه کارآفرین نمیشه، وگرنه کارش شکل نمیگیره، باید ریسک کنه، ریسک های عجیب و غریب. نه، این کاملا غلطه. اتفاقا کارآفرینان باید در ابتدای کارشون خیلی محتاط باشن، نه که ریسک پذیر نباشن، ولی باید محتاط باشن. یعنی تا حدی هم در واقع احتیاط بیشتر باید بکنن. حالا هرچی جلوتر میره با قدرتی که کسب و کارشون میگیره در واقع میتونن راحت‌تر کار بکنن، ولی این معنیش این نیستش که یک کارآفرین باید بی‌محابا در واقع حرکت بکنه، چون و خیلی از کسب و کارهای ما شاید به خاطر همین تفکر اشتباه در واقع از بین رفته. خب تا اینجا صحبت اگه دارید بفرمایید. دوستانی هم که خوابشون برده یه علائمی از زنده بودنشون برای ما بفرستن که ما بدونیم که تشریف دارن. ما نمره کلاسیتون رو بارها گفتم، بازم میگم دیگه، بر اساس همین شرکت در بحثا در کلاس بهتون میدیم دیگه. خب بریم مرحله بعدی. خب زنده این، خدا رو شکر. خب از این جای جزوه، خب این فصل جدیده دیگه، بعد جزوه ما نداریم بابا جان. اینا اسلایدایی که من روش درس میدم اینا براتون میذارم اونجا که بدونید سرفصلا چی بوده. جزوه ما نداریم، ما عین سرفصل کتابو داریم میریم جلو دیگه. خب خدمتتون عرض شد بریم مبحث بعدی، بحث انگیزه. خب انگیزه چی میتونه باشه؟ شما تعریفای خودتون رو بگید، حالا خیلی اینو نخونید. تعریفایی که خودتون تو ذهنتون هست از انگیزه رو بفرمایید ببینیم چیه.
انگیزه رو برای خودتون چی معنی میکنید؟ چی برای شما انگیزه است اصلا؟ مثلا مثالاشو بگید مثلا پول برای من انگیزه است، مثلا اقدامی برای پیشرفتن به جلو. آفرین، خیلی تعریف خوبیه. موتوری که باعث میشه یه کاری انجام بدیم مثل همون پول. آفرین. در واقع پول هدفشه دیگه، اون هدف است، انگیزه اون هدف است در واقع دیگه، میگه به اون میرسیم. یه وقتایی جایگاه میتونه انگیزه باشه، یه وقتایی سمت میتونه انگیزه باشه، یه وقتایی یه شرکت خودش میتونه انگیزه باشه. مثلا یکی دوست داره که در گوگل کار بکنه، پس این یه انگیزه میشه که 1000 تا کار انجام بده، مهاجرت بکنه، درس بخونه، این کارو بکنه برای اینکه در واقع به گوگل برسه. مثال عرض میکنم. اقدام برای انجام کاری، نه اقدام برای انجام کاری انگیزه نمیشه. هدف، آره یه جورایی مثل هدف میشه، هدفی که ما رو برسن به اون آره آفرین، کامل تر بود. هدفی که آدمو تحریک میکنه که به اون برسه، یه هدف ارزشمند، هدفی که هیجان تو ما ایجاد میکنه. آره هر هدفی نمیتونه، ممکنه ما 1000 تا هدف داشته باشیم داریم سمتش هم میریم ولی انگیزه آنچنانی نداریم. اشتیاق برای موفق شدن. آفرین آفرین، تعریفای خیلی خوب. داشتن شرکت بزرگ، این مثالشه. آره خب عاملی برای لذت بخش کردن مسیر، نه خیلی ممکنه لذت ایجاد نکنه. مهم اینه که شما رو هیجانی بکنه، یعنی شما رو هل بده بری جلو، یه همچین حالتی داره در واقع، موتیویت میکنه شما رو. خیلی خب، همه تعاریفتون درسته و خیلی عالی، خیلی عالی. انگیزه طیف وسیع، ما گفتیم انگیزه طیف وسیع از جنبه‌های چیه؟ زیستی، هیجانی، اجتماعی و شناختی که رفتار ما رو شکل میده و باعث میشه که ما حرکت بکنیم، باعث میشه که ما در واقع به حرکت سریعتری انجام بدیم. یعنی ممکنه اگر ما برای یک کاری، به عنوان مثال مثلا میگم، ما همین دوستمون یه مثالی زد، شرکت بزرگ داشته باشم، رویا میتونه یکی از این چیزها باشه. شرکت بزرگ داشته باشم، یه سری کارا رو سریعتر انجام بدم، یه سری مشکلات رو بیشتر بپذیرم به خاطر اون انگیزه، به خاطر اون شرکت بزرگه. در حالی که شاید اگه هدف یا انگیزه همچین بزرگی مثل اون شرکت نداشته باشم، یه سری مشکلات منو خسته بکنه یا نتونم در واقع کار رو ادامه بدم. چیزی که انرژی میده برای رسیدن به هدف. کاملا درست. همه تعاریفتون واقعا عالیه و خیلی هم ممنونم ازتون، کاملا درست. خب 3 جزء اصلی انگیزه چیاست؟ یکی اقدام کردن. یعنی چی؟ برای شروع باید یه هدف، برای شروع یه هدف باید تصمیم بگیریم. ما باید هدف رو بذاریم، شروع کنیم، تصمیم بگیریم براش. مثلا توی کلاس بریم ثبت نام بکنیم، مثلا یه کسب و کار رو شروع بکنیم، مثلا یه دانشی رو یاد بگیریم. پس اقدام کردن اولین جزء انگیزه است. همینجوری نمیشه بگیم من انگیزه چی داری، بعد چیکار می‌خوای بکنی. دومی پشت کاره. با وجود همه مشکلاتی که وجود داره، با وجود همه مخاطراتی که وجود داره، باید پشت کار داشته باشی و ادامه بدی. باید پشت کار داشته باشی و ادامه بدی، وگرنه نمیتونی به موفقیتت برسی. پس پشت کار یکی دیگه از آیتم‌های اصلی انگیزه است. و آخری توان. میزان انرژی که شما میذارید، میزان انرژی که برای اون هدفتون میذارید میشه توان. پس این سه تا در واقع 3 تا جزء اصلی انگیزه هستن. حالا ما یه سری نظریه هم داریم در مورد انگیزه، حالا من به صورت مختصر خدمتتون میگم. مثلا یکیش نظریه غریزه است. میگه یه سری رفتارهای ما، یه سری انگیزه های ما بر اساس غریزه‌مونه، بر اساس غریزه. مثلا میگم وقتی ما گشنمون میشه، خب این یه انگیزه است دیگه برای غذا خوردن، درسته؟ این در واقع بر اساس غریزه است. شما وقتی ازدواج میکنید، این انگیزه بر اساس غریزه است. یعنی چیزی نیست که مثلا شما بگید کسب و کار یا نمیدونم به من آموزش دادن، اینا بر اساس غریزه است. پس نظریه غریزه ما به این میگیم. خدمتتون عرض شود که بعدی چیه؟ نظریه در واقع محرک ها و یا نیازها. یه وقتایی نیاز باعث به انگیزه میشه. ما اصلا عموما میگیم هیچ چیزی به اندازه یه نیاز آدم رو به انگیزه به آدم نمیده برای کار. شما وقتی نیاز داری به مثلا خریدن یک چیزی یا پول برای خریدن یک چیزی، این خیلی انگیزه بالاتری به شما میده تا اینکه بگی مثلا من دوست دارم یک کار قشنگ انجام بدم. پس نیازی که از اون آیتم هایی که مهمترین آیتم هایی که انگیزه ایجاد میکنه. پس یه دونه ما نظریه نیاز داریم، بر اساس نیازمون حرکت میکنیم. و آخرین نظریه برانگیختگی. نظریه برانگیختگی که میگه هر چیز سطح برانگیختگی، یعنی یه وقتایی شما دیدید یه منقلب میشین مثلا، حالا بر اساس یه چیزی، یه وقتی مثلا لجبازی با یک نفری برای شما میشه یک انگیزه. مثلا یکی به شما، مثلا من به شما گفتم، دیدید مثلا خیلی شاید براتون اتفاق افتاد، برای خود من حداقل اتفاق افتاده که مثلا استادتون، معلمتون بهت میگه بچه تو هیچی نمیشی، خب و تو میری سعی میکنی همه چی بشی تا به اون فرد، ممکن اون فرد اصلا نفهمه ها، اصلا متوجه نشه که شما چی شدی یا چی نشدی، اصلا ممکنه همینجوری اون حرفو زده باشه، ولی این حرف شما رو برمی‌انگیخت. یعنی
باعث میشه که شما یه دفعه منفجر بشی، بگی من کاری میکنم که به تو نشون بدم که میتونم و همه چی هم میشم. برای خود من این خیلی اتفاق افتاد و ممکنه اون فرد اصلا دیگه خبری هم از شما نداشته باشه، دنبال کار شما رو هم نگرفته باشه، اصلا دیگه پیداتون هم نکنه، ولی شما به خاطر اون برانگیختگی در واقع میری یه کاری انجام میدی و این خیلی نظریه قشنگیه اتفاقا. خب تا اینجا صحبت بچه‌ها، تا اینجا که صحبتی دارید بفرمایید. به خودت میای، آفرین. آره، حس رقابت، آفرین. رقابت یکی از اون چیزاییه که خیلی برانگیختگی ایجاد میکنه، یعنی شما به خاطر رقابت کردن با فرد، افراد، نمیدونم اینها، این کار رو انجام میدید. آره، به این میگن در واقع نظریه برانگیختگی. خب صحبتی نداریم. خب بریم راجع به هوش اجتماعی صحبت کنیم. هوش اجتماعی چیه؟ تعریفتون رو بگید. من اینو ببرم بالا رو نخونین. تعریف خودتون رو بگید از هوش اجتماعی. ما چند تا هوش داریم دیگه، میدونید الان فکر میکنم نزدیک 40 جور هوش در واقع تعریف کردن. هوش اجتماعی، نمیدونم هوش همین هوش آی کیو که گفتیم، هوش در واقع هوش نمیدونم اقتصادی، هوش فرهنگی، هزار جور هوش الان تعریف شده دیگه و همه اینها تعریف علمی داره. الان ما راجع به هوش اجتماعیش می‌خوایم صحبت بکنیم. هوش مصنوعی الان یه چیز دیگه است، خیلی تو فیلد اینا نمیگنجه. هوش سیاه، آفرین آفرین. خب بگید ببینیم هوش اجتماعی چیه؟ چه تعریفی داریم از هوش اجتماعی؟ هوشی که به رابطه های ما برمیگرده. خوبه؟ هوشی که در اجتماع را سطح بالاتری قرار میده. آفرین. توانایی برقراری ارتباط. آفرین. ارتباط مؤثر، باریکلا. ارتباط برقرار کردن با افراد جامعه. بله. درک و نمیدونم چیه ما از اجتماع، از کودکی. بله. توانایی ارتباط برقرار کردن، توانایی بله همش درسته. هوش که بتونی از اون پول در بیاری. نه، قطعا به پول در آوردن ربط نداره. خیلی اصلا هوش اجتماعی بالا دارن ولی شاید پولم نتونن در بیارن. هوش که باعث جا افتادن ما در جامعه میشه. خوبه. در واقع عضو شدن ما تو گروه‌های مختلف دیگه. جامعه هم یکی از ماست. مثلا تو گروه‌های کاری، تو گروه‌های فرهنگی، تو گروه‌های علمی، همه جا میتونی جا بشی دیگه. نحوه تعامل ما در اجتماع درسته. تبحر در ایجاد ارتباط، عالی. تعامل رابطه داشتن شد، کاملا درسته بچه. تعاریفتون خیلی عالیه، خیلی عالی، باریکلا. خدمتتون عرض شود که انقدر تعریفتون خوبه که اصلا من دیگه روم نمیشه تعریف کنم دیگه من نمیگم، همین که شما خودتون گفتید. ارتباطات در سطح اجتماعی. خب اما ما یه تعریف علمی براش میذاریم، میگه هوش اجتماعی هوش هیجانی، احساسی، عاطفیه، شامل شناخت و کنترل عواطف و هیجانات خوده. یعنی چی؟ من تعریفو میخوام مرحله مرحله برم جلو. ما اساس اون هیجان بدیم. هوش اجتماعی در واقع اصطلاح بزرگیه دیگه، یه اصطلاح گسترده است، خیلی چیزا توش جا میشه. مهارت، اخلاق، فکر، آموزش، همه اینا توش هست. اما یه سوالی که خیلی وجود داره اینه که آیا اجتماعی از قبل باید تو آدم وجود داشته باشه یا با آموزش شکل میگیره؟ اینو جواب بدید به من. چی گفتی شما آقای سفید؟ گفتی هوشی که دارای مهارت در برقراری ارتباط. بله درسته. خب به نظر شما این اکتسابیه یا اینکه نه تو وجود ما هست؟ یعنی اصلا باید باشه دیگه. اینکه اگه هوش اجتماعی نداشته باشه دیگه نمیتونه داشته باشه، یا با آموزش پیش میاد؟ بگید. بله با آموزش. اکتسابی. بله محیط رادیویی میتونه مؤثر باشه. بله اکتسابی. بله کاملا درست. کاملا دقیقاً کاملا درست دارید میگه هوش اجتماعی کاملا اکتسابیه. در واقع میتونیم بگیم اصلا در نهاد ما وجود نداره. یعنی ما نمیتونیم بگیم در نهاد یک نفر هوش اجتماعیه. نه، در واقع محیط زندگی فرد، پدر و مادر، تربیت، معلم، محیط زندگی، دوستان، آموزش ها، تمام چیزهایی که در واقع زیرساخت ذهنی یک آدم رو میسازه میتونه هوش اجتماعیش رو بسازه. اینه که وقتی ما به یک سنی میرسیم هوش اجتماعی بالایی داریم یا نداریم. این بر اساس گذشته ماست. مهارت ها، تجربه ها، خدمتتون از شرط کارها، همه اینها در واقع هوش اجتماعی ما رو شکل میده و کاملا اکتسابی. یعنی اگر الان هم نداریم هیچ نگرانی وجود نداره، ما به راحتی میتونیم هوش اجتماعیمون رو بالا ببریم. نمونه های هوش اجتماعی، یعنی نمونه در واقع
قابل دیدنش که بتونیم بفهمیم که آقا ما هوش اجتماعی داریم یا نداریم، در واقع از پذیرفتن ما در گروه‌های اجتماعی مشخص میشه. این که ببینیم ما چجوری تو گروه‌های اجتماعی پذیرفته میشیم. آیا به راحتی در گروه‌های اجتماعی جا میشیم؟ حالا هر گروهی، یا میتونه گروه همسالان باشه، گروه همکلاسان باشه، گروه شبکه اجتماعی باشه، نمیدونم هر گروهی، گروه تیم فوتبال باشه. آیا تو گروه ها به راحتی پذیرفته؟ این میتونه خیلی راحت به ما نشون بده که هوش اجتماعی ما در چه جایگاه و در واقع سطحی قرار داره. خب چی گفتید شما؟ آموزش های درون جامعه میشه تقویت کرد. بله. بستگی به میزان حضور تو اجتماع داره. آره، ولی خیلی نمیگم، حتما تاثیر داره ها. یعنی کسی که تو جامعه نباشه هوش اجتماعی بالایی هم نداره دیگه، قطعا مشخصه. بله. خیلی خوب. اما 5 تا حوزه اصلی داره هوش اجتماعی. ببخشید. 5 تا حوزه اصلی داره. یکی شناخت هیجان احساسات خود، ما بهش میگیم خودآگاهی. ما باید خودمون رو بشناسیم، راجع به خودمون اطلاعات داشته باشیم، بدونیم چه چیزایی ما رو خوشحال میکنه، چه چیزایی ما رو ناراحت میکنه، چه چیزایی ما رو عصبانی میکنه، چه چیزایی ما رو آروم میکنه. اینها رو باید بدونیم. این میشه خودآگاهی. این کمک میکنه به هوش اجتماعیتون. هر چقدر اینا رو بهتر بدونید، در روابطتون تاثیر بهتری داره. یعنی شما اگر میدونید چیزی شما رو عصبانی میکنه، یا جایی شما رو عصبانی میکنه، یا جایی که دارید میرید شما رو عصبانی میکنه، خب پس بهتره نرید، تا اینکه برید اونجا و عصبانی بشید و از اون گروه در واقع خارج بشید، طرد بشید یا هر چیز دیگه. گاهی اوقات کسی که ساده خطاب شده من درست میگه رو مردم کمتر بهش هم بدونه، بیشتر باش بد هستن. دقیقاً درسته. این روش‌های مختلفی، مدل‌های کسب و کار بسیاری وجود داره. شاید بیش از 30-40 مدل کسب و کار ما داریم و توی کسب و کار الکترونیکی هم مدل‌های کسب و کار الکترونیکی داریم. این یه مبحثه، حالا میگم جلسه بعد راجعش صحبت می‌کنیم. و یکم طرح کسب و کار. این دوتا در واقع ما دوتا فصل جدا راجع به اینها صحبت خواهیم کرد کامل، چون دوتا چیز خیلی مهم هستن و حتما هم به عنوان کار کلاسی مدل کسب و کار و طرح کسب و کاری رو هم با هم خواهیم نوشت، در واقع به صورت نمونه که این رو به صورت عملی در واقع کار بکنیم. خیلی خوب، تا این جلسه تا همینجا فکر میکنم کفایت بکنه. بچه‌ها اگه صحبتی، سوالی، چیزی دارید من در خدمتم. بسیار عالی. خسته نباشید. خیلی ممنون. خسته نباشید. خداحافظ.